ایرانی‌های عزیز، افغانستانی‌های عزیز، یه لحظه این کلیپ رو با هم ببینیم. تو رو خدا اینقدر نمک نشناس نباشید. این همه سال توی کشورشون داریم زندگی میکنیم، این همه سال از ما میزبانی کردن. فکر میکنید چرا الان همش مینویسن اخراج افغانی اخراج افغانی؟ چرا؟ به خاطر همین بیچشم روی یه عده از شماهاست، یه عده از شماهایی که این کارا رو میکنید باعث بانی شماها میشین که این تفرقه ایجاد شده بین ماهایی که منی که آقا 25 سال اینجا زندگی کردم یا اونی که 40 سال اینجا زندگی کرده داره تقاضا این بیشعوری شما رو میده. خواهش میکنم اگر کاری نمیکنی برای هموطنت، اگر حداقل مایه افتخار هموطنت نمیشی، مایه سرفکندگی ما نشو. همین آدمایی مثل شما باعث شده اینجوری سر ماها خم بشه. همین آدمایی مثل شما باعث شده این تفرقه اندازه شروع بشه. ما به عنوان همشهری افغانستانی شما رو حلال نمی‌کنیم. آدمایی که این کلیپ‌ها رو درست می‌کنین و مردم‌ها میندازین به جون هم، حلالتون نمی‌کنیم. مردم ایران عزیز، من به عنوان یه دختر افغانستانی از طرف همه مردمای خوب افغانستان از شما معذرت میخوام. امروز این کلیپ رو دیدم، فوق‌العاده اعصابم به هم ریخت. اینجور آدما فهم و شعور ندارن و باعث میشن سرفکندگیش برای ما بمونه. ما شرمنده‌ایم، شرمندگیش برای ما مونده. معذرت میخوایم. ان شاءالله که اینو از چشم مردم افغانستان نبینید، اینو از چشم همون آدم بیشعور ببینید. خواهش میکنم همه رو با هم جمع نبندید. زنده باد انسانیت.